پهلوی شکسته. در عرصه نبردهای مدرن آسمان دیگر فضایی امن و قابل پیش بینی نیست. تهدیدات هوایی محدود به جنگنده‌های کلاسیک و موشک‌های بالستیک نیستند، بلکه پهپادهای کوچک، ارزان و پرتعداد نقش تعیین کننده‌ای در شکل دهی میدان نبرد پیدا کرده اند. این تغییر ماهیت تهدید باعث شده نگاه دفاعی کشورها از تمرکز صرف بر سامانه‌های دوربرد و تهدیدات استراتژیک به سمت طراحی و استقرار دفاع نزدیک، سریع و لایحه‌ای تغییر کند. سامانه 9 دی در چنین شرایطی اهمیت حیاتی پیدا می کند. سامانه‌ای که قرار است آخرین سد دفاعی در برابر حملات موجی پهپادی باشد و مانع نفوذ دشمن شود. این تهدیدات موجی اگرچه هر کدام به تنهایی ممکن است خسارات کمی داشته باشند، اما مجموع آنها می تواند سامانه دفاعی را خسته، منابع را کاهش و فرصت تصمیم گیری را محدود کند. این سامانه ها می توان به سامانه های پیشرفته همچون سامانه 9 دی به عنوان لایه نهایی این فشار را تحمل می کند و از فروپاشی زنجیره دفاع جلوگیری می کند. حملات موجی معمولاً مبنا بر اصل فشار مداوم طراحی می شوند: فشار زمانی، فشار روانی و فشار اقتصادی. دشمن با ارسال دهها یا صدها پهپاد در زمانهای کوتاه قصد دارد دفاع را وادار به اشتباه کند، منابع را مصرف کند و با ایجاد فشار مداوم فرصت موفقیت برای تهدیدات بعدی را افزایش دهد. سامانه 9 دی با سرعت واکنش بالا و طراحی مستقل می تواند حتی در شرایط فشار شدید اهداف نزدیک را شناسایی و هدف قرار دهد. این استقلال عملیاتی یکی از ویژگی‌های کلیدی دفاع نهایی است که باعث می شود حتی در شرایط اختلال شبکه‌های بالادستی دفاع کارآمد باقی بماند. زمان واکنش در حملات موجی اهمیت حیاتی دارد. پهپادها، به ویژه پهپادهای کوچک و کم ارتفاع، با سرعتی که گاهی کمتر از جنگنده هاست اما فاصله کوتاه تا هدف دارد، فرصت تصمیم گیری را به حداقل می‌رسانند. سامانه 9 دی به گونه‌ای طراحی شده که این فرصت کوتاه را به حداکثر تبدیل کند و هر تهدیدی که وارد محدوده عملیاتی شود بدون تأخیر هدف قرار گیرد. این طراحی باعث شده که لایه نهایی دیگر به تحلیل‌های طولانی نیازی نداشته باشد و با قواعد ساده و مشخص عمل کند که همین موضوع موجب افزایش سرعت و دقت واکنش می شود. در تحلیل عملیاتی باید توجه داشت که حملات موجی به صورت خطی و قابل پیش بینی انجام نمی شوند. دشمن با تغییر مسیر، ارتفاع، سرعت و زمان ورود پهپادها تلاش می کند الگوی دفاع را مختل کند. سامانه نزدیک وظیفه دارد این پیچیدگی را ساده کند. هر تهدیدی که وارد محدوده شود، فارغ از نوع و مأموریتش، تهدید تلقی می شود و باید خنثی گردد. این ساده سازی نه تنها سرعت واکنش را افزایش می دهد، بلکه احتمال خطا را کاهش می دهد و به شبکه دفاع کلان اجازه می دهد به طور هماهنگ عمل کند. سامانه 9 دی بخشی از یک شبکه چند لایه دفاعی گسترده است. دشمن در حملات موجی معمولاً به دنبال ایجاد نقاط ضعف در شبکه است تا با نفوذ به یک بخش کل سامانه را تحت فشار قرار دهد. دفاع نزدیک با پوشش آخرین خط مانع از گسترش این نقاط ضعف می شود و حتی اگر لایه‌های دوربرد و میانی تحت فشار قرار گیرند، تهدیدات نمی توانند عبور کنند. این نقش اهمیت استراتژیک بالایی دارد، زیرا فروپاشی شبکه دفاعی در شرایط حمله موجی می تواند به خسارات سنگین و اختلال عملیاتی گسترده منجر شود. از منظر اقتصادی، سامانه 9 دی راهکار منطقی ارائه می دهد. پهپادها نسبت به موشک‌ها یا جنگنده‌ها ارزان هستند و اگر دفاع تنها به ابزارهای گران قیمت متکی باشد، دشمن می تواند با صرف کمترین هزینه فشار ایجاد کند. سامانه نزدیک با بکارگیری تجهیزات مناسب این مشکل را برطرف می کند و اجازه نمی دهد منابع محدود در برابر تهدیدات کوچک و پرتعداد هدر بروند.
امید بخشی هستم. این تناسب اقتصادی یکی از عوامل کلیدی بقا و پایداری دفاع در طولانی مدت است. در حملات پیچیده، دشمن ممکن است ترکیبی از پهپادهای شناسایی، فریب و تهاجمی را همزمان به کار گیرد. برخی پهپادها صرفاً برای اشباع و برخی برای سنجش واکنش‌ها پرواز می‌کنند. سامانه نزدیک باید قادر باشد این تهدیدات همزمان را مدیریت کند و هر تهدید واقعی را پیش از رسیدن به اهداف حیاتی خنثی کند. این کارایی در شرایط پیچیده نشان دهنده ارزش واقعی دفاع نهایی است و تفاوت آن با لایه‌های نمایشی را مشخص می کند. از زاویه روانی، حضور سامانه 9دی باعث افزایش اعتماد در شبکه دفاعی می شود. اپراتورها می دانند که حتی اگر تهدیدات از لایه‌های بالاتر عبور کنند، هنوز یک دفاع قابل اعتماد در لایه نزدیک وجود دارد. این اطمینان تصمیم گیری بهتر در سایر لایه‌ها را ممکن می سازد و از ایجاد سردرگمی جلوگیری می کند. همچنین برای دشمن دانستن اینکه هر حمله موجی با پاسخ قطعی مواجه می شود، هزینه ذهنی و عملیاتی حمله را افزایش می دهد و انگیزه انجام حمله را کاهش می دهد. با پیشرفت فناوری پهپادها، تهدیدات پیچیده‌تر، گروهی و نیمه خودمختار می شوند، اما اصل دفاع نزدیک پابرجاست. هر تهدید برای رسیدن به هدف باید از محدوده نزدیک عبور کند و این همان جایی است که سامانه 9دی معنا پیدا می کند. این محدودیت فیزیکی حتی در برابر تهدیدات پیشرفته تغییر نمی کند و نقش دفاع نهایی را برجسته تر می سازد. در زمینه بازدارندگی، سامانه نزدیک اهمیت ویژه‌ای دارد. بازدارندگی صرفاً به توان پاسخدهی تهاجمی نیست، بلکه توان خنثی کردن تهدیدات کوچک و پرتعداد نیز اهمیت دارد. سامانه 9دی با بستن این مسیرها هزینه عملیات دشمن را افزایش می دهد و بازدارندگی تاکتیکی را تقویت می کند. حتی اگر این اثر در نمودارهای سنتی انهدام دیده نشود، سامانه 9دی همچنین منبع مهمی از داده و تجربه عملیاتی است. هر تماس با تهدیدات واقعی امکان اصلاح تاکتیک ها، بهبود رویه ها و توسعه نسل های بعدی دفاع نزدیک را فراهم می کند. این چرخه یادگیری سامانه را با گذشت زمان قوی تر می کند و از آن یک ابزار زنده دفاعی می سازد که با تهدیدات نوظهور سازگار می شود. آینده نبردهای هوایی احتمالاً با حملات مداوم، پراکنده و فرسایشی مشخص می شود. چنین محیطی برنده کسی است که کمتر فرسوده می شود. سامانه 9دی ستون اصلی تاب‌آوری دفاعی است. دفاعی که حتی در شرایط فشار شدید، پایدار، سریع و دقیق عمل می کند. این تاب‌آوری تفاوت میان دفاع نمایشی و دفاع واقعی را نشان می دهد، زیرا در نبرد فرسایشی دوام و پایداری از ضربه ناگهانی تعیین کننده تر است. اگر بخواهیم سامانه 9دی را در یک کلمه خلاصه کنیم، می توان گفت پایداری در برابر حجم بالای تهدیدات، پایداری در شرایط اطلاعات ناقص، پایداری در برابر فشار روانی اپراتورها و پایداری اقتصادی. این پایداری اساس دفاع مدرن ایران را شکل می دهد و نشان می دهد که نگاه دفاعی به جای تمرکز صرف بر قدرت تهاجمی به دوام، انسجام و تاب‌آوری اهمیت می دهد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.